امروز میخوام در مورد کولیس خرچنگی یا همون عمق سنج و ریز سنج یا میکرومتر براتون توضیحاتی بدم. دوستان این کولیس رو بهش ما میگیم کولیس خرچنگی یا عمق سنج. حالا البته اگر این اصطلاح هم به کار برده میشه در واقع. ببینید این هم مثل کولیس میمونه، فقط برای قسمت هایی که در دسترس ما نیست و ما نمیتونیم ضخامتش رو بسنجیم، از این ابزار استفاده میکنیم. مثلا من ضخامت این قسمت رو من میخوام بسنجم، ببینم چقدره. کاربردش رو به این شکله که این تا 1 سانتیمتر یا 10 میلیمتر رو برای ما میتونه نشون بده، یعنی اندازه بگیره. وقتی که این عقربه روی 10 میاد یعنی 1 سانت رو داره اندازه گیری میکنه. پس هر کدوم از اینا 1 میلیمتره. این میشه 1 میلیمتر، 2 3 4 5 همینطوری به میلیمتر اینا اضافه میشه. منتها به خاطر شکل خاص نوکاش و ما میتونیم ازش برای اندازه گیری جاهایی که کولیس معمولی نمیتونه اندازه گیری کنه ازش استفاده کنیم. یکی از کاربردش اینه. حالا من میخونم دقیقاً. این الان اگر دقیق ببینم 6 میلیمتره. یعنی خط نوک این عقربه بعد از اولین خط بعد از 5، این هم باز به 10 قسمت، بین هر عدد به 10 قسمت تقسیم شده، میشه 6 دهم میلیمتر یا دره 60 اگر حالا آشنا باشید با این اصطلاح. 6 دهم میلیمتر. پس به این میگفتیم کولیس خرچنگی. وسیله دیگه‌ای که برای اندازه‌گیری ما به کار میبریم که امروزه البته خیلی کم استفاده میشه، بهش میگیم میکرومتر یا ریز سنج. این وسیله به قول معروف برای بیشتر ضخامت‌های تسمه و صفحه و این چیزایی که سطوح تخت دارن استفاده میشه. زمانی که این دو تا فک این از هم باز میشه و ما میتونیم با اندازه‌ای که چیزی که بین اینا قرار میدیم و سفتش میکنیم اندازه‌هاشو مشخص کنیم. زمانی که این دو تا فک بسته است یعنی به هم رسیده، عدد 0 روبروی این خط قرار میگیره. این خط این شاخص ماست و ما بر اساس این میسنجیم اینو اندازه ها رو. خب وقتی که شروع میکنیم به حرکت کردن، هر کدوم این خطا 1 صدم میلیمتره. یعنی این میشه 1 صدم میلیمتر، 2 صدم میلیمتر، 3 صدم، 4 صدم و 5 صدم. همینطوری 10 صدم، 15، 20. همینطوری که داره اضافه میشه دوباره به 0 میرسیم. بعد 45 به 0 میرسیم روبروی این خط که قرار بگیره، یعنی نیم میلیمتر. یه خط اینجا دیده میشه. یه خط اینجا دیده میشه. میبینید این خط. یه خط اینجا خیلی البته الان واضح نیست دیده میشه که یعنی 50 میلیمتر. 50 صدم میلیمتر. دوباره ادامه میدیم 60 صدم، 65، 70، 75، 80، 85، 90، 95. یه خط هم در پایین دیده میشه. در پایین همون خط بالا این خط یه خط اینجا دیده میشه که خط بالا اولین هر یه خط بالا 5 دهم میلیمتر یعنی نیم میلیمتر. خط پایین وقتی که دیده میشه 1 میلیمتره. همینطوری که این داره باز میشه، الان دوباره باز به 50 به 0 برسیم، میتونیم بخونیم
دو تا یعنی دومین خط بعد از 50 یعنی این نه بغلیش و یه خط پایین. پس ما میگیم 150 میلیمتر، 150 1.5 میلیمتر ببخشید، 150 یا 1.5 میلیمتر. دوباره ادامه میدیم، دو تا خط پایین دیده میشه روی صفر که این خط قرار میگیره. اینجا دومین خط هم بعد از خط اول دومین خط هم دیده میشه، یعنی 200 یا 2 میلیمتر. همینطوری میتونیم بخونیم، مثلا 230 میلیمتر، 2.3 میلیمتر یا دره 230، 2.45 میلیمتر، 2.5 میلیمتر. سومین خط دیده میشه بعد از این 1 2، یکی هم این گوشه دیده میشه لبش که سومین خطه، یعنی دو تا خط پایین میشه 1 میلیمتر، 2 میلیمتر، اون سومین خط 50 دیده میشه 2 میلیمتر و نیم یا دره 250 و همینطوری ما میتونیم بخونیم. امروز خیلی کم باز از این وسیله و ابزار استفاده میشه و ما به کمک خطایی که اینجا و اینجا هست و این عددهایی که روبروی این خط محوری قرار میگیره میتونیم اندازه ها رو بخونیم. یک وسیله هم داریم تهش، وقتی که شما میخواین کاملا کیپ کنید، این که چسبید مثلا به اینو که اندازه گرفت، بذارید سفتش کنم، اینجا وقتی که دیگه سفت شد، برای اینکه دیگه مطمئن باشید که سفت شده، اینو خیلی سفت نکنید چون تنظیمش به هم میخوره و نامیزون میشه. برای سفت کردنش یه ابزاری اینجا هست، اینو کمی فشار میدید که این وقتی که دیگه خوب حرکت نکرد یعنی این کاملا چسبیده. با این خیلی سفت نکنید، اگر خواستید سفتش کنید با این وسیله‌ای که تهش هست سفت کنید.